دوازده اوت سال 2000 دریای بارنتس در شمال روسیه آرام به نظر می رسید. اما در زیر این آبهای سرد و تاریک یکی از پیشرفته ترین زیردریایی های جهان در حال حرکت بود. نامش کورسک. یک غول فولادی 154 متری که برای جنگ ساخته شده بود. زیردریایی که می توانست صدها متر زیر سطح آب حرکت کند، ماها پنهان بماند، یخهای قطب شمال را بشکند و با موشکهای قدرتمند خود اهدافی را در فاصله های دور نابود کند. اما آن روز دشمنی در مقابل کورسک نبود. هیچ نبردی آغاز نشده بود. فقط یک تمرین نظامی ساده بود با نام سامر اکس. تمرینی که قرار بود قدرت بازگشتی روسیه را به جهان نشان دهد، اما در کمتر از چند دقیقه به یکی از تلخ‌ترین فجایع تاریخ زیردریایی ها تبدیل شد. کورسک در سال 1994 ساخته شد و در پایان همان دهه به یکی از مهمترین اعضای ناوگان شمالی روسیه تبدیل شد. اما پشت ظاهر قدرتمند این زیردریایی مشکلاتی پنهان وجود داشت. دهه 1990 برای ارتش روسیه دوران سختی بود. پس از فروپاشی شوروی، کاهش بودجه باعث شد بسیاری از تجهیزات با کمبود تعمیرات و نگهداری روبرو شوند. در سال 1998 کورسک برای استفاده از نوع جدیدی از اژدرها آماده شد. اژدرهایی که از سوختی با نام پروکسید هیدروژن غلیظ یا HTP استفاده می‌کردند. سوختی ارزانتر و قدرتمندتر، اما ماده‌ای که در صورت کنترل نشدن می توانست به یک بمب شیمیایی تبدیل شود. تابستان سال 2000 نیروی دریایی روسیه خود را برای بزرگترین رزمایش دریایی پس از سالها آماده می کرد. رزمایشی با حضور ده‌ها کشتی جنگی و چندین زیردریایی. کورسک نیز باید قدرت خود را به نمایش می گذاشت. اما در جریان آماده سازی اتفاقی رخ داد که بعدها اهمیت آن مشخص شد. یکی از اژدرها هنگام جابجایی سقوط کرد. آسیب ظاهری زیادی دیده نشد، اما نشانه‌هایی از نشت پروکسید هیدروژن در اطراف آن مشاهده شد. موضوع گزارش شد، اما عملیات ادامه پیدا کرد. هیچ کس نمی‌دانست همین نشت کوچک آغاز یک زنجیره مرگبار خواهد. صبح 12 اوت 2000 کورسک در دریای بارنتس حرکت می‌کرد. ساعت 8:51 صبح فرماندهی زیردریایی اجازه انجام شلیک آموزشی اژدر را دریافت کرد. زیردریایی تا عمق 20 متری پایین رفت. خدمه آماده شدند. اژدر شماره 7665 را از محل نگهداری خارج کردند و به سمت لوله پرتاب بردند. اما این اژدر یک تفاوت بزرگ با سلاح‌های معمولی داشت. سوخت آن پروکسید هیدروژن بود. ماده‌ای که اگر با یک کاتالیزور تماس پیدا کند می‌تواند در چند لحظه هزاران برابر منبسط شود. ساعت 11:25 پس از ساعت‌ها آماده سازی دستور شلیک صادر شد، اما سیستم الکتریکی اتصال اژدر را تایید نکرد. خدمه مجبور شدند دوباره در لوله پرتاب را باز کنند تا اتصالات را بررسی کنند و در همین لحظه یک نقص کوچک، یک تصمیم اشتباه و یک ماده شیمیایی ناپایدار همه چیز را تغییر داد. ساعت 11:29 صبح اولین انفجار رخ داد. انفجاری که بخش اژدرها را در چند لحظه نابود کرد. 7 ملوان حاضر در آن بخش هیچ شانسی برای زنده ماندن نداشتند. اما فاجعه به همینجا ختم نشد. به دلیل باز بودن مسیرهای تهویه بین بخش‌های مختلف زیردریایی، موج انفجار و آتش به قسمت‌های دیگر منتقل شد. مرکز فرماندهی در آتش فرو رفت. 10 نفر دیگر جان خود را از دست دادند. اما چیزی که بعد اتفاق افتاد حتی بزرگتر بود. 2 دقیقه و 14 ثانیه بعد زمین لرزید. لرزه‌نگارهای نروژی یک انفجار عظیم را ثبت کردند.
انفجاری با قدرت 4.2 ریشتر، 250 برابر قوی‌تر از انفجار اول، قدرتی معادل نزدیک به 3 تن TNT. این انفجار دوم بخش جلوی کورسک را کاملا متلاشی کرد. بدنی زیردریایی شکافت، آب سرد دریای بارنتس وارد شد و کورسک در عمق 108 متری روی گلهای کف دریا آرام گرفت. در ابتدا روسیه نمیدانست چه اتفاقی افتاده است. کشتی‌های حاضر در آزمایش تصور کردند انفجارها بخشی از تمرین نظامی بوده است. اما وقتی کورسک در زمان مقرر به سطح بازنگشت، جستجو آغاز شد. ساعتها گذشت و سپس روزها، اما در میان تاریکی اعماق دریا یک حقیقت تلخ وجود داشت. همه سرنشینان در همان لحظات اول جان نداده بودند. در بخش نهم زیردریایی 23 ملوان هنوز زنده بودند. آنها توانسته بودند خود را به انتهای زیردریایی برسانند. در آنجا پشت محکمترین دیوارها منتظر نجات ماندند. اما با یک تصمیم غیر ممکن روبرو شدند. آیا باید دریچه فرار را باز می کردند و در آب یخزده دریای بارنتس به سمت سطح شنا می کردند؟ یا باید منتظر می ماندند تا نیروهای نجات به آنها برسند؟ هر دو انتخاب خطر مرگ داشت. اگر دریچه را باز می کردند، ممکن بود فشار آب و شرایط بدنی اجازه رسیدن به سطح را ندهد. آب دریا آنقدر سرد بود که حتی در صورت خروج موفق احتمال زنده ماندن بسیار کم بود. اما اگر می ماندند، اکسیژن کم کم تمام می شد. دی اکسید کربن افزایش پیدا می کرد و دمای داخل محفظه پایین می آمد. آنها تصمیم گرفتند صبر کنند. برای زنده ماندن از دستگاه‌های تنفسی اضطراری استفاده کردند. دستگاه‌هایی که با ماده‌ای به نام پتاسیم سوپر اکسید دی اکسید کربن را جذب و اکسیژن تولید می‌کردند. اما سرنوشت دوباره علیه آنها بود. یکی از کارتریج‌ها داخل آب افتاد. واکنش شیمیایی شدیدی آغاز شد. شعله‌ای ناگهانی فضای تاریک بخش نهم را پر کرد. ماده‌ای که برای نجات جان آنها ساخته شده بود به عامل مرگشان تبدیل شد. اما پرسش بزرگ باقی ماند. آیا آن 23 نفر می توانستند نجات پیدا کنند؟ پس از حادثه کشورهای مختلفی مانند نروژ، بریتانیا و آمریکا پیشنهاد کمک دادند. اما روسیه در روزهای نخست این پیشنهادها را نپذیرفت. مقامات روسی معتقد بودند خودشان توانایی انجام عملیات نجات را دارند. اما تجهیزات داخلی نتوانستند به موقع به زیردریایی برسند و زمان از دست رفت. بعدها بسیاری از کارشناسان پرسیدند اگر کمک خارجی از همان ساعات نخست پذیرفته میشد، آیا سرنوشت آن 23 ملوان تغییر میکرد؟ برخی معتقد بودند هنوز فرصتی برای نجات وجود داشت. زیرا شواهد نشان میداد بعضی از ملوانان پس از انفجارها زنده مانده بودند. اما برخی دیگر معتقد بودند شرایط داخل محفظه آنقدر سریع بحرانی شد که حتی رسیدن زودتر نیروهای نجات نیز شاید نمیتوانست همه چیز را تغییر دهد. پاسخ این سوال هنوز قطعی نیست. اما تأخیر در عملیات نجات تا امروز یکی از بحث برانگیزترین بخش‌های فاجعه کورسک باقی مانده است. سرانجام پس از چند روز روسیه اجازه ورود تیم‌های خارجی را داد. غواصان نروژی و تیم نجات بریتانیایی تلاش کردند وارد بخش نهم شوند. اما وقتی دریچه باز شد تنها چیزی که پیدا کردند اجساد 23 ملوان بود. آنها تا آخرین لحظه منتظر مانده بودند. برای بیرون آوردن کورسک از کف دریا یکی از بزرگترین عملیات‌های نجات تاریخ انجام شد. عملیاتی با هزینه حدود 65 میلیون دلار. زیردریایی غول‌پیکر سرانجام از اعماق بیرون کشیده شد، اما 118 مردی که آن روز سوار کورسک شدند هرگز به خانه باز نگشتند. چنانچه سایر ویدیوهای ما را نیز می‌خواهید ببینید این کانال را سابسکرایب کنید. متشکرم.